اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. درباره آرزوهای انسان بعد از مرگ مطالب پیش میکردم. رسیدیم به سیمنیش که یا لیتنی لم اوت کتابیه. وقتی که میگه در آخرت و در عالم محشر انسان را نامه اعمال شده دست چپ شی میده، اونجی انسان ها فریاد میزنه که ای کاش نامه اعمال از مرا دست از من نمیدادک. اینقدر خطرناک است نامه اعمال را که به دست چپ میده، یعنی کار تو ساموی کار تو تمام شده دیگه. محشر اینقدر وضعیت خراب است که انسان ها وقتی اعمال خور میگرنه این آرزو نه که ما ای اعمال کش که مر نمیداد. اعمال مجسم میشه بنابر بعضی روایات. انسان اعمال خو مینگرنه و امی که انسان هم مجسم شده اعمال خو را دو دنیا مینگرنه است هم کلانترین عذابی که ایرا روبرو میشه در محضر پروردگار عالم و شرمندگی که احساس کنه اینمی ندامت و شرمندگی کلانترین عذاب است برای بعضی از انسان ها. لذا پروردگار عالم را مو باید از شی توفیق بخواهی که در از دنیا مو عملی انجام بده که دو دنیا نامه اعمال از مو در دست راست از مو داده شونه و مو ای آرزو نکنی که کاش اعمال از مو خداوند متعال نمیداده که امروز در دست چپ است مو. ای که است سه باز که است دمنی چهارم ما میگه یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. وقتی که انسان در عالم برای کدام از البته تفسیر است و زیاتر بحثی بسیار طولانی هم شده میتونه. ما فقط مو هیدینگ شی میگم که مو باید توجه کنیم به طرف بعضی از زندگی خو و حرکات خو کردار خو. میگه یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. ای کاش فلان انسان را ما دوست خو جور نمیکردم که دوست از ما بر نابود کرد. ما درباره دوستی بسیار زیاد مطالب بیان کردم. واقعا یکی از چیزهایی که انسان را نابود مونه، یکی از چیزهایی که انسان را برباد مونه او دوست است عزیزان من. کاش ما یک دوستی بینماز را انتخاب نمیکردم که او بینماز بود با باز ما کچی دوستی کردم. کاش ما یک سست آدم را کچی ما دوستی نمیکردم. کاش ما یک کمظرف انسان را کچی دوستی نمیکردم. کاش ما یک انسانی که در غرور مبتلا است ما کدازو دوستی نمیکردم. کاش ما یک دوستی که در مختلف درگز و غیره مبتلا بوده و مرا مبتلا کرد ما کدازو دوستی نمیکردم. کاش ما کد دوستی کد انسانی دوستی نمیکردم که مرا تا 2 بجه شو 3 بجه شو لبی ترک است برتک. کاش گو دختر گو ما کد کس دوستی نمیکردم که او مرا برد مانند گیری خلجی ولی آدم ها. ایده دنیا اعمال خو که انسان میگن عذاب را که میگن چشمی بصیرت چی که باز میشه ای ناله را کسته مون عزیزانی من. ای چار باز کسته میگه که یا لیتنا اطعنا الله و اطعنا الرسول. ای کاش در حیاتم این در زندگی از خودم ما خدا را اطاعت میکردم و اوامر پروردگار عالم را اطاعت میکردم و اوامر رسول شرکسته اطاعت میکردم. امروز ما در امنی سوسایتی خمو میگرنیم، منی سوشل میدیا انسان میگرنه بازیاره که اوامر رسول خدا را و اوامر و واجبات پروردگار عالم را یک جای توهین مونه به اهل بیت علیهم السلام، مسخره مونه به تعلیمات اسلامی، مسخره مونه به لفظی که منی قرآن هم ده مانند صیغه اورد مسخره مونه که فلسفه صیغه چی است که ور ان شاء الله گوگه خدمت شما مگم عمومی معاشره خو رو مینگرنیم. ششم یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. ای کاش ما در راه رسول خدا که است قدم بال میکردم. او رسول خدا که سلمان فارسی و رسول خدا که ابو ذر غفاری عمار یاسر و انسان ها نقش قدم رسول خدا رفتن و از بعد ماندن که زیر پرچم ولایت علی علیه السلام و دیگه اهل بیت اینها نقش قدم رسول خدا رفتک. بسیار ممکن از اهل سنت برادران از مو دو دنیا بینگرنه که ما کاش گبی رسول خدا را گوش میکردم که اینی تارکم فیکم الثقلین کتاب الله و عترتی. ما درمیان شما کتاب و عترت را کسته میلم شما ای را پیروی کنین که اگر کسی ای دو چیز را پیروی کرد دیگه او گمراه نمیشه. موها و جاهایی که او کارهایی که رسول خدا گفته اونها را ما انجام نمیدیم انسانی من.
ای شش هفتم شی مگه که یا لیتنی کنت معهم فافوز فوزا، ای کاش که من هم با آنها یعنی با اهل بهشت بودم که کامیابی بزرگ نصیب از اهل بهشت شد. ای کاش وقتی بهشتیار انسان میگرنه، وقتی که اهل جنت رو میگرنه و عذاب از خود میگنه که تعفن بوی تعفن کس من جسمش رو برموشه، و وقتی که مقام جنتیار میگنه میگم ای کاش ما کچمون بود. امروز که در عالم آخرت که تو هم دیگه ای کاش فایده نداره. امروز روزی عمل است زنی من، امروز روزی است که تو خود را بهشتی کنی و رای بهشتی شدن این است که ما واجبات را انجام بدیم، ما محرمات را ترک کنیم. ای شش یا لیتنی لم اشرک بربی احدا، ای کاش که ما همراه پروردگار خود گو شرک نمیکردم، شریک کس جور نمیکردم. مانندی که هندوا بود جور منن، این خوب عنوان مو مسئله عقیدتی شیر دارم میگم، لیکن مسئله قلبی شی که در نیچیل حدیث ما انسان هر کدام از مشرک استیم معنوی طور پر، و این که ما در هر چیز در مقابل خدا کسته گو کس را اردوم. لا اله الا الله محمد رسول الله، وقتی که ما میگم لا اله الا الله یعنی شراب نیه دیگه، لا اله الا الله یعنی غیبت نیه دیگه، لا اله الا الله یعنی توهین به دیگران نیست، لا اله الا الله یعنی آبروی مؤمنین بردو نیست دیگه. وقتی ما تمام اینا رو معنیش است که ما اگر به خدا قبول نمونم، ما نفس خود در مقابل پروردگار عالم میرم، شیطان در مقابل پروردگار عالم میرم، شریک مونم شیرم. البته تفسیری قرآنی که ان شاء الله وقت ملاوشنا در خدمت شما میگم، آخر نیشی یا لیتنا نرد ولا نكذب بآیات ربنا ونكون من المؤمنین. ای کاش راهی جور میشد، راهی بود که دوباره در دنیا ما رفتم و نشانی های خدا را که پیدا میکردم، نشانی های خدای لا یزل ما که پیدا میکردم و اونها را دروغ نمیگفتم که نه دروغ است. واقعا بعض اوقات هم اعتراض انسان میگرنه که می پور جسم انسان را که از نشانی های خدا هست، معجزات الهی است جسم انسان، خود وجود انسان، امیر انسان اونا انکار مونن مگه خدا کسی در وجود خدا نیست. همین چندان آزرگو که یال رفته یورپ و غیره رفته، تمام آیات خدا را تو میکردم و اونها را نمیگفتم اینا دروغ است، ستاره ها را تو کو، کائنات تو کو، ما اینا را نمیگفتم دروغ است و ما در جمع مؤمنین که ما بودم. لذا این آرزوها را که انسان ها بعد از مرگ داره، پناه به ذات خدا که از بعد راه بسته میشه، پناه به ذات خدا از بعد که دیگه ما هم ده نمیتونی دی راه پس در این دنیا هم ده نمیتونی، نامه اعمال بند میشه. زنی من تا وقت است کوشش کنین که دمزی دنیا عمل انجام بدین، عمل صالح. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.